میدونستید طبق کتیبه کشف شده از آشوری‌ها در حدود 705 تا 721 قبل از میلاد در محل کنونی تبریز دژی به نام تاره تارمیکیس قرار داشته که توسط اورارتوها ساخته شده بود و محل نگهداری اسب‌های این حکومت بوده، ولی به دست سارگون دوم پادشاه آشوری تخریب میشه و بعد از این تخریب این دژ تبدیل به روستای کوچیکی میشه. به همین علت در زمان حمله اعراب به آذربایجان در سال 22 هجری اسمی از تبریز به میون نیامد و فقط از شهر گنجک یا همون تخت سلیمان امروزی و اردبیل که شهر بزرگ آذربایجان بوده یاد شده، تا اینکه در زمان خلافت منصور عباسی در سال 137 هجری مردی به نام رواد از قبیله ازد که از قبایل بزرگ یمنی بوده در محل امروزی تبریز ساکن میشه و در این روستای کوچیک پسرانش برای اولین بار شروع به ساختن قلعه و دیوار میکنن. البته یاقوت هموی سکونت قبیله ازد رو در زمان متوکل عباسی میدونه و میگه وجنا پسر رواد با برادرانش در محل کنونی تبریز برای اولین بار قصرها ساختن و دور این شهر دیوار کشیدن که محلی باشه برای جمع شدن سپاهیان عرب تا به جنگ بابک خرمدین برن. جالبه که بدونید این شهر به قدری برای متوکل عباسی مهم شده بود که حتی بعد از زلزله ویرانگر سال 244 هجری سریعاً دستور بازسازی اون رو داد، تا اینکه وقت بعد این شهر دوباره زلزله در سال 434 هجری به این شهر آسیب میزنه و دوباره بازسازی میشه. و بعد از این بازسازی هنگامی که ناصر خسرو شاعر نامدار ایرانی به این شهر میاد، مساحت این شهر رو 1400 در 1400 گام بیان میکنه، یعنی در حدود سال 438 هجری مساحت این شهر 1 کیلومتر مربع بوده، تا اینکه آلپرسلان سلجوقی فاتح آناتولی به حکومت 400 ساله اعراب در شهر تبریز پایان میده. اما در سال 525 هجری بعد از وفات سلطان محمود غزنوی با شروع درگیری بین داوود و مسعود پسران سلطان محمود، بخت به این شهر رو میکنه و با پیروزی داوود حاکم این شهر میشه و در زمان قزل ارسلان در سال 528 برای اولین بار تبریز پایتخت آذربایجان میشه. بعد از این بود که مدرسه ها، کتابخونه ها، مساجد و بازارهایی در این شهر ساخته شد و این شهر به یک مرکز مهم سیاسی و تجاری در ایالت آذربایجان تبدیل شد، طوری که بعد از حمله مغولان به ایران و تشکیل حکومت ایلخانی در سال 627 هجری تبریز به قدری آباد بود که مغولان تبریز رو به عنوان پایتخت خودشون انتخاب کردند و تبریز دیگه مرکز ایالت آذربایجان نبود، بلکه مرکز و پایتخت یک امپراتوری بزرگ از آسیای میانه تا نیل بود و همین باعث شد که بزرگی آبادی و ثروت و شکوه این شهر با قسطنطنیه برابری کنه و تمام جهانگردان و تجار اروپایی آرزوی دیدن این شهر را داشتند. البته بعد از فروپاشی حکومت ایلخانی این شهر به دست اشراف مغول افتاد که به حکومت‌های محلی چوبانلار معروف بودند و بعد هم به دست شاهزادگان تیموری اداره شد و سپس قبیله بزرگ قرقایونلوها که سنی مذهب بودند در این شهر حکومت کردند و یکی از دلایلی که شاه اسماعیل در سال 906 هجری بعد از فتح تبریز اون رو پایتخت صفویان کرد همین سنی بودن مردم تبریز بود، چون اگر مذهب این شهر رو تغییر نمیداد احتمال این بود که مردم این شهر به سمت دولت عثمانی که سنی مذهب بود برن و این خاک ضمیمه خاک عثمانی بشه. و البته حق با شاه اسماعیل بود، چون در تاریخ ثابت شد که اگر تبریز شکست بخوره دولت عثمانی تا همدان خرم‌آباد پیش میره و تمام خاک ایران رو به راحتی میتونه فتح کنه. و در تاریخ اگر عثمانی ها نتونستن ایران رو شکست بدن، یکی از دلایل شهر تبریز بود که سد راه عثمانی بود و عثمانی ها هم خیلی خوب این مطلب رو درک کردن که اگر مردم تبریز حاکم تعیین شده عثمانی رو قبول کنه به راحتی میتونن تا همدان پیش برن و این خاک ها رو ضمیمه خاک خودشون بکنن. به هر حال با تدبیر شاه اسماعیل این اتفاق نیفتاد، ولی به دلیل اینکه همیشه مبدأ حملات عثمانی تبریز بود، شاه طهماسب مجبور شد در سال 920 هجری پایتخت صفویان را از تبریز به قزوین منتقل کنه. بعد از اون بود که جنگ و زلزله سرنوشت شومی را برای مردم شجاع تبریز رقم زد. جنگ‌های 12 ساله ایران و عثمانی باعث شد حدود چند صد هزار نفر از مردم تبریز از سال 1585 تا 1725 میلادی توسط قوای عثمانی قتل عام بشن. حتی زلزله‌های سال 1721 میلادی و 1780 میلادی جمعاً 280,000 نفر از مردم تبریز رو به کام مرگ کشوند و باعث شد این شهر افسانه‌ای در اواخر قرن 18
جمعیتش به 30,000 نفر کاهش پیدا کنه و به شهر ارواح تبدیل بشه. و بعد از اون بود که به شهر تبریز توجهی نشد تا اینکه با روی کار اومدن قاجاریه تهران به عنوان پایتخت و شهر تبریز به عنوان شهر ولیعهدنشین انتخاب شد. عباس میرزا یکی از شاهزادگان قاجار زمانی که حاکم تبریز بود تلاش زیادی برای آبادی این شهر کرد و سهم زیادی در آبادی شهر تبریز داره. اما باز به دلیل حمله شوروی در سال 1290 خورشیدی آسیب زیادی به شهر تبریز وارد میشه و حتی شوروی دست به کشتار مردم تبریز میزنه. ولی شوروی با پایان جنگ جهانی اول زمانی که میخواست تبریز رو تخلیه کنه قدرت رو به حزب دموکرات تبریز واگذار میکنه تا با این کار تبریز رو از ایران جدا کنه. ولی با حمله نیروهای عثمانی این شهر به اشغال عثمانی ها در میاد و رهبران دموکرات از جمله شیخ محمد خیابانی تبعید میشن. با این حال با فروپاشی امپراتوری عثمانی در سال 1922 میلادی قوای عثمانی شهر رو تخلیه میکنه و با برگشتن شیخ محمد خیابانی از تبعید دوباره حزب دموکرات دست به کار میشه و آذربایجان رو به مرکزیت تبریز از ایران جدا میکنه و حتی اسمش رو هم از آذربایجان به آزادیستان تغییر میده. ولی قاجاریه بعد از 1 سال موفق میشه حزب دموکرات رو سرکوب کنه و دوباره آذربایجان رو به خاک ایران برگردونه تا اینکه رضاخان بعد از به قدرت رسیدن در سال 1299 برای اینکه دوباره حزب دموکرات قدرت نگیره و سرپا نشه آذربایجان رو به 2 استان آذربایجان غربی به مرکزیت رضایی یا ارومیه و آذربایجان شرقی به مرکزیت تبریز تقسیم میکنه. با این حال بعد از جنگ جهانی دوم رضاخان برکنار میشد. تبریز هم دوباره توسط شوروی اشغال میشه و باز شوروی با حمایت حزب دموکرات به رهبری سید جعفر پیشوری سعی در جدا کردن تبریز از خاک ایران میکنه. اما این بار مردم آذربایجان علل خصوص ارومیه و اردبیل با این جدایی مخالفت میکنن و حزب دموکرات برای همیشه از بین میره و از هم میپاچه. جالبه که بدونید شهر تبریز به شهر اولین ها هم معروفه چون اولین خیابانی که توی ایران برق اومد در تبریز بوده و اولین سینما و چاپخانه و مدرسه کرارالها و کودکستان هم در تبریز تأسیس شده.